بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي به نام خداوند جان آفرین حکیم سخن در زبان آفرین. به نام آن خداوندی که عالم آفریده است، ز مشت خاک آدم آفریده است. برای سنجش هر بنده خویش هزارها شادی و غم آفریده است. شکرانه خداوند میکنیم که در این شام مبارک در این دسترخوان پرناز و نعمت نشسته ایم. این همه فیض و برکات از آن شهادت می‌دهد که یکی از شخصیت‌هایی که ایمان بلند دارد، کمالیت خود را دارد، امروز خداوند صاحب فرزند نیک که نامش محمد جان است. او را شادباش و مبارکباد آغاز میکنیم. لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح فيها والباري تذوب ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح فيها والباري تذوب بذكر الله ترتاح مبارک باشه. از خرسنده دیگر بهترین آفرین. وتنزل رحمة الغفار